4 چیز برای موفقیت لازم هست. 1 مبدأ، چه برای آخرت، تجارت آخرت، چه برای تجارت دنیا، چه برای هر مدیریتی، ما باید خودمون رو مدیریت بکنیم. 1 مبدأ، 2 مقصد، 3 ابزار و وسائل، 4 ارزیابی. این 4 چیز خوب داشته باشید اگر میخواید تو زندگی موفق بشید. 1 مبدأ، اون نقطه انطلاق، اون سکوی پرتاب، بهش میگن انگیزه، نیت. انگیزه و نیت قوه دافعه داره، تو رو به طرف جلو سوق میده. انگیزه هامونو تصحیح بکنیم، نیت هامونو خالص برای خدا و رضای خدا بکنیم. به تو قدرت دافعه میده، یعنی تو رو هل میده یه جوری به جلو، بهش میگن انگیزه. مبدأ، سکوی پرتابمون باید محکم، قدرتمند، صحیح و درست باشه. و اون نیته، قدرت نیت رو کم نگیرید، دست کم نگیرید. خدا خیلی وقتا چون چیزهایی که با عمل نمیده با نیت میده. با نیت خوب و عالی و با کیفیت عمل کم هم جواب میده، اما بدون نیت، با نیت خراب و بد و غیر خدایی، عمل بزرگم جواب نمیده. روی نیتمون خیلی کار بکنیم. این نیت هر لحظه منحرف میشه، نیاز داره به بوصله، بهش میگن، که این نیت رو بر بگردونه به جای اولش. نیت هامون رو ربانی بکنیم تا مردان ربانی باشیم. بعضی نیت ها مال خودشون تنها نیست. وقتی نیت پدر خدایی میشه سرایت میکنه به خانواده. وقتی رهبری و عالمی نیتش صالح هست، درست هست، سرایت میکنه به رعیت. بعضی توبه ها هم توبه یکی نیست. بعضی توبه ها توبه یک شخصه، بعضی توبه ها توبه یک امت هست. توبه پدر توبه کل خانواده است. توبه عالم و رهبر توبه کل جامعه هست. بعضی افراد عادی توبه خودشون مال خودشونه. چقدر زیباست اگر رهبری توبه بکنه، عالمی توبه بکنه، مسئول سیاسی توبه بکنه، بزرگی توبه بکنه، معلمی توبه بکنه، مدیر یک شرکتی توبه بکنه، کل زیر مجموعهش بهشون سرایت میکنه. مبدأ خیلی مهمه. هنوز دیر نشده. ما کم کم داریم تو روزها و شب‌های حساس رمضان قرار میگیریم. اگر رمضان رو 30 تا دوست حساب بکنیم، اگر یکیشون مرد به رحمت خدا رفت، 30 تا دوست دلسوز خیرخواه، اگه 2 تاشون مرد، اگه 3 تاشون مرد، اگه 15 تاش مرد، آیا میگید 15 تای دیگه دارم، اون 15 تا رو مردن؟ نه، هرگز نمیگید. دوست خوب اگه 1000 تا باشه بازم کمه. دوست بد اگر یکی باشه همونش هم زیاده. ما امروز تو روز چندم رمضان قرار داریم. اگر هر روز رمضان رو تشبیه بکنیم به یک دوست خوب خیرخواه که برای خیرخواهی و دلسوزی ما آمده، یکیشون رفت، 2 تاشون رفت، 3 تاشون رفت، حالا مردن، رفتن، هنوز 15 تا دیگه دارم، نمیگید. حداقل این 15-14 تایی که هستن اونا رو دریابیم.
اینا هم یکی بعد از دیگری میرن. خورشید برای من و تو توقف نمیکنه. منتظر من و تو نمیشه تا خودمون رو جمع جور بکنیم. خورشید همینطوری که حرکت میکنه اشعه‌شو تولید میکنه و به زمین و گرماشو داره میبخشه. رمضان ماه بهار دلهاست. دلهامونو ترمیم بکنیم. الحمدلله امسال بهار طبیعت با بهار دلها، رمضان با سال خورشیدی جدید 1402 با هم فرا رسیدن. طبیعت پوست اندازی کرد، لباس نو و سبز پوشید. کل طبیعت گلها غنچه شدن و بعد شکفته شدن. اونهایی که تو دشت و صحرا زندگی میکنن میبینن که چطوری این گلهای لاله، گلهای شبگو، گلها، این طبیعت چطوری لباسشو عوض کرد. اینا همه خدا فرستاده درس عبرتی برای ما و شما. لباس کهنه‌شو دور انداخت. رمضان هم فرستاد که ما هم پوست اندازی بکنیم. و لباس تقوا ذالک خیر، لباس تقوا بر دلهامون بپوشونیم. این برای شما بهتر است. مبدأ، قدرت نیت، سکوی پرتاب. دوم مقصد. مقصد یعنی هدف. انسان باید بین مبدأ و مقصد حرکت بکنه. نیتش خدایی، انگیزش خدایی باشه و هدفش خوشنودی و رضایتمندی رب العالمین باشه. چرا میگیم مقصد لازمه که برای خودت تعریف بکنید؟ چون کسی که مقصد داره، هدف داره، برنامه داره. در ابتدای صحبتم هم گفتم هر کسی هدف نداره تو زندگیش برنامه هم نداره. پس مقصدتونم باید خدایی باشه. هر عملی، هر کرداری، هر گفتاری، هر حرکتی باید برای رضای خدا و خوشنودی خدا باشه تا جواب بده. چه خدمتت به خلق خدا، چه عبادتت. ما تو کشورمون خیلی چیزای اجباری داریم. نماز اجباری داریم. نماز باید عاشقانه باشه.